خب به ذات اشه مناسه به نسلیخ تراس وانان و مشه مراشا قهیدت یعقوب. ادامه بحث مخصه. خب پس ما جلسه گذشته توضیح دادیم که خخامیم برای ما ممنون کردن که بعضی چیزها رو بیاییم و در شبات جا به جاش بکنیم، نه اینکه حمل و نقل بکنیم. حمل و نقل کردن از تراس، اینکه چیزی هر شیء یا هر وسیله یا ما تو شبات مجاز نیستیم که بیایم حتی تو خونه اونا جا به جا بکنیم. که اولی مخصه را توضیح دادیم، مخصه مخمت خسرونکیس بود که کار کردن با اون ممنوع بود و همینطور سرش آدم میترسید. دومی مخصه ای که در موردش داریم بحث میکنیم مخصه مخمت گوفوه، که گفتیم سه تا نشونه برای مخصه مخمت گوفو وجود داره. یکی این که به عنوان کلی و وسیله ای نباشه، دومن شایسته غذای انسان و حیوان نباشه، و سومن قبل از شبات ما به کاری اون اختصاص نداده باشیم. مثل گفتیم بله خواهیم، مثلا حیوانات یا خاک، پول، رنگ، چوب، هیزم، اینا همه جزء مخصم خمت گوفا حساب می شدن که مخصم خمت گوفا را ما مجاز نیستیم که در شبات جا به جا بکنیم. بعد گفتیم همه نوع مخصا را می شه در شبات که اخریات، یعنی به صورت غیر مستقیم یا همون به شینوی با تغییر، مثلا با آرنج دست چپ بیایم و در شبات جا به جا بکنیم، یا یعنی اینکه به یه گوی بگیم که این کارا انجام بده. بعد توضیح دادیم، گفتیم پوسته مثلا گردو یا پسته اونا هم مخصن، برابر این چون شایسته یه غذای حیوان نیستن، برابر این بعد دقیقش که نمیتونیم اونها را جا به جا بکنیم. و همینطور وقتی میخوایم در ظرفی قرار بدیم باید قبلش توی اون ظرفه یه ماده غذایی چیزی بذاریم و بعد اون پوسته ها را داخلش بریزیم، به خاطر اینکه باطل کلیم هخانو میشه. اگه این کارو نکنیم اون ظرفا داریم از استفاده کردن باطلش میکنیم. پس باطل کلیم هخانو یعنی باطل کردن یه ظرف از کاری که میتونستیم باش انجام بدیم، که الان کاری میکنیم که نتونیم ازش انجام بدیم، این در شبات مجاز نیست. برابر این اگه خواستید شما مثلا تخمه بخورید و این پوست تخمه ها را بریزید تو ظرف، قبل اینکه تو ظرف خالی بریزید دقت کنید که چند تا دونه از اون تخمه یا مثلا یه تیکه نون یا یه تیکه مثلا سبزی، هر چیز غذایی اول تو اون ظرف بذارید و بعد پوست تخمه ها را داخلش بریزید. البته گفتیم پوست تخمه هایی که یه مقدار تخمه تهش میمونه یا پوست تخمه هایی که نمک بشه، چون بالاخره یه مقدار اخل به اون هست هنو مقصه نشده، درسته؟ ولی در صورت گفتیم بهتره که حتما حتی برای تخم گلافتاب که معمولا نمک بشه، حتما قبل از اینکه پوسته ها رو بریزیم توی ظرفی قبلش یه چند تا دونه این تخمه ها رو بریزیم داخلش و به این شکل اون موقع بیاریم و پوسته ها رو داخل اون ظرف خالی بریزیم. بعد در مورد پوست تخم مرغ گفتیم پوست تخم مرغ طبق چیزی که تو حلقه نوشته مخصه است، مخصه مخمت گوفوه، ولی گفتیم امروزه معمولا پوست تخم مرغ هم میبینیم میخورن خیلی ها، مثلا میان پودرش میکنن برای پرندگان یا همینطور کسایی که از نظر استخون اون استخوناشون قوی نیست، پزشک معمولا میگه که بیان و پودر بکنن این پوست تخم مرغا و با شیر بخورن. بنابراین ما میبینیم امروزه پوست تخم مرغ پس قابل خوراکیه، بنابراین میتونیم بگیم که مخصه مخمت گوفو شاملش نمیشه. ولی میگم خدمتتون توی عربوت یوسف و ماراش رو خانه رو خو میشنا به رورا همه نوشتن مخصه است، چون شاید بگیم اون موقع هنوز مشخص نشده بوده که این پوست تخم مرغ قابل خوردنه، درسته؟ در مورد استخون هم توضیح دادیم، گفتیم استخون هایی که قابل خوردن برای کلب، برای دورجون سگ یا گربه است تو شبات مخصه نیست، ولی استخون هایی که خیلی سفت و محکمه که اصلا سگ هم اونها را نمیخوره، گفتیم اینا در شبات مخصن و نمیشه تو شبات جا به جاشون کنیم، مگر اینکه مثلا رو میز بود فرض کنید استخون خیلی محکمه قابل خوردن هم برای سگ نیست، حالا رو میز غذاخوریه، میشه کیل اخریات مثلا با آرنج دست چپمون یا تیلتول مین حسد، یعنی با سفره پاکون یا با چاقو میتونیم اون از رو سفره هلش بدیم و به این شکل برش داریم، درسته؟
خب تا اینجا توضیح دادیم دیگه، درسته؟ حالا درس جدید. اینا همه دوره‌ای بود از درس گذشته که در موردش توضیح دادیم. خب پوست میوه هایی که قابل خوردنه، خب مثل چی؟ مثلا پوست سیب یا پوسته خیار یا پوسته مثلا گلابی یا پوسته پرتقال، که دیدید پوست پرتقال ها بعضی ها میریزن رو کیک. اینا خب واضحه که اینا مخسر نیستند و در شبات جا به جا کردنشون مجازه. نه اینکه حمل و نقلشون کنیم، مرابط های اشتباه نشه، جا به جا کردنشون یعنی تو خونه مقصنی میشه دست مثلا بهشون بذاریم جا به جاشون بکنیم. گوشت خام جا به جا کردنش تو شبات مجازه. چرا؟ به خاطر اینکه گوشت خام قابل خوردنه، مخصوصا اگه گوشت نرم باشه، مثلا مثل گوشت کبوتر. بعضی عادت دارن که خام هم میخورن. خب با وجود اینکه ما عادت نداریم خام بخوریم، در صورت این مقصه حساب نمیشه. پس گوشت خام مقصه نیست، یا گوشتی که یخ زده است. مثلا فرض کنید یه گوشتی یخ زده است تو یخدونه، تو فریزر، شما میخواید پشت این گوشتا نون بیارید بیرون، میتونید اون گوشتا رو بردارید و نونا بیارید بیرون و این مانعی ندارد، درسته؟ پس چون قابل خوردن هست وقتی خام گوشت، حالا البته ما عادت نداریم و شاید برامون عجیب باشه، ولی به سختی معمولا قابل خوردنه، برامون این مخصه نیست. البته طبق یه نظر هست ماگن ابراهام که ایشون عقیده دارن که فقط گوشت کبوتر و ایناست که تو شبات مخصه نیست، چون گوشت کبوتر که نرمه قابل خوردن خام، ولی گوشت مثلا گاو یا گوسفند که قابل خوردن نیست. این نظر ماگن ابراهامه، ولی طبق نظر مارانشون خانارخ چه گوشت گاو، چه گوسفند، چه کبوتر خامش معمولا قابل خوردنه، بنابراین حکم مخصه نداره. خب شن مخصه است. شن و خاک مخصن و مجاز نیستیم که تو شبات بیایم و اونها را جا به جا بکنیم. اما شنهایی که اختصاص داره برای بچه ها، مثلا شن ساحل، خب شن ساحل را فرض کنید توی صندوق ریختن برای بچه ها که میان بازی میکنن، این مجازه که برای بچه ها بازی بکنن. پس شن بازی برای بچه ها مجازه تو خونه بازی کنن، ولی برای بزرگا، اونایی که به سن تکلیف رسیدن، مجاز نیست. خب اگه خاک نرمی که وقتی از اون خاک بر میدارن دوباره بر میگرده و اون گودالا میپوشونه، میشه بچه ها باش بازی بکنن. ولی خاکی که باش گودال درست میکنن، بعد حتی جلو بچه ها رو بگیم که تو شبات باش بازی نکنن. پس خاک نرم در صورت که آقا وقتی بر میدارن زود اون گودالی که به وجود میاد پوشیده میشه، میتونن بچه ها باش بازی بکنن. ولی خاک هایی که اینجوری نیست، میان مثلا باش گودال درست میکنن، مثلا خاک باغچه، فرض کنید بره تو باغچه گودال بچه بکنه تو شبات، بچه ها را اونا را هم جلوشون را میگیریم و اجازه نمیدیم که این کار را انجام بدن. خب ظرفی که تو شبات شکسته میشه، اگه اون شکستگی ها شایسته استفاده هستن، هر استفاده ای، مثلا فرض کنید یه ظرفی میشکنه، خب اگه شایسته است که ازش بازم استفاده کنیم، این مخصه نیست. مثلا فرض کنید بشه ازش استفاده کرد برای گلی که تای کفشمونه که اون گلا را برداریم، این مخصه نیست. ولی اگه ازش نمیشه استفاده کرد، این مخصه است و نمیتونیم جا به جاش بکنیم. پس ظرف سفالی فرض کنید، ظرف سفالی که میشکنه، اگه هنوز کلیه، هنوز میشه ازش استفاده ای کرد، هر استفاده ای، مثلا مثالش یه تیکش ها بشه استفاده کرد که گل به کفشمون رو تمیز بکنیم، خب بله این مخصه نیست. ولی اگه نمیشه ازش استفاده کرد، مخصه است، مگر اینکه مثلا خطرناک باشه. فرض کنید مثلا یه جا این ظرف سفالی شکسته است، ممکنه بچه‌ها بیان روش را برند و پاشون زخمی بشه، میتونیم تو شبات اونها را برداریم و به خاطر اینکه کسی آسیب نبینه.
خب صندلی که تو شبات میشکنه، صندلی که مثلا پایش ول میشه، ازش جدا میشه، آسوره که تو شبات بیایم و اونا جا به جاش بکنیم. پس صندلی که میشکنه تو شبات این مخصه میشه، یا میز، میزم که شکسته میشه دیگه مخصه است، نمیتونیم تو شبات جا به جاش کنیم، اما اون شکستگی هاشو میتونیم مثلا با جارو بیایم و تمیز بکنیم. خب ظرف شیشه‌ای که میشکنه تو شبات مجازیم که اون شکستگی ها را به خاطر اینکه بقیه آسیب نبینن بیان جارو کنیم و جمع بکنیم، البته با جارو دستی. پس ظرف شیشه‌ای که میشکنه تو شبات به خاطر اینکه ممکنه افراد که از اونجا عبور میکنن آسیب ببینن، بنابراین میشه تو شبات بیایم و تمیزش بکنیم با وجود اینکه مخصه است. خب با وجود اینکه مخصه است، اما اگه مثلا میشکنه یه چیزی تو شبات و شما میتونید که آقا بیاید اونجا را بپوشونید که کسی از اونجا رد نشه، بهتره تمیز نکنید تا شب یه شبات. ولی اگه میدونید ممکنه کسی آسیب ببینه، میتونیم تو شبات بیایم و تمیزش بکنیم و مانعی نداره. دسته در، دستگیره در که از جاش جدا میشه تو شبات، این مخصه است، دیگه نمیتونیم سر جاش بزنیم، درست؟ از دستگیره در که از جاش جدا میشه ما نمیتونیم تو شبات بیایم جا بندازیم. چرا؟ چون جنبه بنه داره، بنا کردن داره. اینا باید دقت داشته باشیم. در نتیجه دستگیره در که ازش جدا میشه نمیتونیم به سر جاش برگردونیم، جا به جا کردنش هم مجاز نیست چون که مخصم خمد گوفو میشه. ولی دستگیرهی که سالمه تو شبات مخصه نیست دیگه، به خاطر اینکه حکم کلیدا داره. پس دستگیره سالم تو شبات اوکیه، دستگیره که شکسته نمیتونیم سر جاش برگردونیم، جنبه بنه داره و همینطور جا به جا کردن اون دستگیره هم مجاز نیست، این مخصه است تو شبات. ببینید گت، طلاق نامه. آیا طلاق، چیزی که روش طلاق نوشته شده، در شبات مخصه است یا خیر؟ این مخلوقات بین پستیمه، مخلوقات. بعضی ها میگن چون میتونه ازش چیز یاد بگیره از نوشته هاش این مخصه نیست، ولی بعضی ها میگن نه مخصه است و نمیشه جا به جا کرد. ما سخت میگیریم ولی اشکنازی ها سبک میگیرن. در هر صورت خب حالا تا جایی که لازم نیست نباید تو شبات جا به جاش بکنن. ببینید مزوزا، خود مزوزا میشه تو شبات مثلا جا به جاش کرد، مخصه نیست. نه اینکه جا به جاش کنید، منظورم این نیست که تو شبات بشه مزوزا نصب کرد، یا اینکه مثلا از در جدا کنید به جای دیگه بزنید. بس کنید یه مزوزا رو میزتونه، این مخصه نیست. چرا؟ به خاطر اینکه روی متن مزوزا ما میتونیم چیز یاد بگیریم. شما همین الان یه مزوزا رو باز کنید، خود پوست مزوزایی که مزوزا روش نوشته رو باز کنید، روش میبینید میتونید چیز خیلی چیز ازش یاد بگیرید. مثلا ازش حروف ها یاد بگیرید که چجوری به صورت اشوریت باید نوشته بشه. خب میدونید که حالا عزیزانی هستن که بلد باشن قوانین سفروت ها، ببینید خطی که ما با اون سفر تورا و مزوزا و تفیلینا می نویسیم به اون خط میگن خط اشوریت. اشوریت با الف می نویسن، اشوریت. چرا بهش میگن اشوریت؟ اشوریت یعنی چی؟ به خاطر اینکه اشوریت از کلمه اوشر میاد، اوشر یعنی خوشبخت. خب آشر همون آشر یعنی خوشبخت، درست؟ اشوریت هم از همون اوشره، آشر. چون خط تورا با اشوریت نوشته میشه خب و این زخوتا پیدا کرده بهش میگن اشوریت، چون خوشبخت‌ترین حرفه، خوشبخت‌ترین خط حرفه که مزکی شده باش سفر تورا را بنویسن، به خاطر همین بهش میگن اشوریت. پس به الفبای سفر تورا یا مزوزا و تفیلین که مزوزا و تفیلین و نباش نوشته شده میگن اشوریت، که خیلی خوشخط و خیلی عالیه. چرا بهش میگن اشوریت؟ یعنی خوشبخت، خوشبخت‌ترین حرفیه که، عروفیه که مزکی شدن که با اونها سفر تورا و تفیلین و مزوزا نوشته بشه. خب قانونای خودش ها داره دیگه، خیلی قانون داره نوشتن تفیلین، مزوزا، سفر تورا. هر کسی اجازه نداره که بنویسه یا بدیقا بکنه مگر اینکه
مدرک داشته باشه، استمیخا داشته باشه از یک راو که تاییدش کرده باشه که قوانین صف رو تا خوب بلده و اجازه داره بنویسه یا اینکه بدیقا بکنه. حالا شما وقتی یه مزوزا رو باز کنید ازش خیلی چیز میتونید یاد بگیرید، مثلا تاجهاشو میتونید ببینید. آخه میدونید بعضی حروف در سفر تورا و تفیلین و مزوزا که سه تا تاج داره، حروف شعتنز گتس، این حروف شین شعتنز عین نون گیمل تت گیمل و سادی شعتنز گتس و زین، اینا حروفیه که سه تا تاج بر روی اونها گذاشته میشه، سه تا زین کوچیک روی گگ اونها روی سر اونها می نویسن. حروف دیگه هست که این حروف ها میگن بدق حیا، حروف بدق حیا یعنی بتو دالتو قفو خطو یودو ه، اینا یه دونه تاج داره. برای حروف دیگه اونها تاج ندارن، درست؟ بنابراین مزوزا یا خود پاراشاهای تفیلین مخزن نیستن، چون هر کسی میتونه اینا را با دست گرفتن اونها یاد بگیره و ببینه، بنابراین حکم مخزن نداره. خب میدونید تفیلین هم همین قانون ها داره دیگه، تفیلین هم حتما باید سفر بنویسه، باید حتما پوست حیوان حلال گوشت باشه با مرکب کاشر که چیز ممنوعی به اون اضافه نشده بیان استفاده بکنن. خیلی قانونا داره که باید حتما مشکی باشه، باید حتما به ترتیب نوشته شده باشه، مثلا اول شمع بعد اسرائیل بعد هشم بعد الوکنو بعد هشم بعد اخاد. اگه اول اخاد رو یکی بنویسه بعد بیاد شمع رو بنویسه اینا پاسوله. اینا قوانینیه که سفر باید بلد باشه. حالا اینا رو گفتم به عنوان بحث آزاد. در نتیجه باید دقت داشت که مزوزا و پاراشای تفیلین مخزه نیست، ولی گت طلاق بعضی عقیده دارن که اون مخزه است و نمیتونیم تو شبات جا به جاش بکنیم. اوکی، مگر اینکه یکی شخیب مرع باشه، یعنی اینکه دور از اون دیگه داره نفس آخر رو میکشه و مجبورن که بیان مثلا بشکت بدن که حالا اونها را فردی که مثلا درگیتینه میاد در نظر میگیره. خب سخت‌ترین، ما تمام اینا که گفتیم سفر تورا، تفیلین، مزوزا، اینا چیزی نیست نوشتن، شراحت تقریبا برای کسی که وارد باشه. گت سخته، نوشتن طلاق یکی از سخت‌ترین نوشته هایی است که یه شخصی میتونه بنویسه. خیلی سخته، هم حلاقه های مربوط بهش، هم قانونایی که وجود داره براش، به چه شکل باید نوشته بشه. اگه یه حرفا توی طلاقنامه اشتباه بنویسن دور از جون، اون اولا طلاقی که دادن طلاق قبول نیست و اگه اون زن بره ازدواج بکنه دور از جون بچه‌هاش بچه‌های حلالزاده نمیشن. بنابراین خیلی مهمه که اون طلاقی که کسی می‌نویسه اولا درست بنویسه، حتما باید مدرکش را داشته باشه و خیلی خیلی سواد و شیموش میخواد، یعنی هر کسی نمیتونه بنویسه و اینا اجرا بکنه و الان تنها کسی هم که تو ایران هست میتونه بنویسه فقط هاراف گرامی هن که توی آمریکا پیش چندین راو یاد گرفتن، حتی تا حدی بگیم هزار تا گت نوشتن. اینقدر سخته، کسی که میخواد مدرکش را بگیره باید اینقدر بنویسه که مهارت داشته باشه که هیچ اشتباهی تو نوشتنش، توی اسمایی که می نویسن، تو چه شرایطی اصلا باید گت داد نداد. یکی از سخت‌ترین قانونای یهودیته، خیلی، یعنی جز سخت‌ترین هاست. اگه بخوایم سخت‌ترین قانونا رو بگیم شاید بگیم گت جز سخت‌ترین هاست. خب اوکی بریم ادامه. اگه یکی تو جیبش پول بود یا چک بود، الان میخواد این لباسه را بپوشه، چیکار کنه؟ مثلا تو جیبتون شما پول بود، پولم مخصه است، درسته، یا چک بود، چیکار باید کنید؟ قبل اینکه بپوشید لباسه را باید بتک کنید، مثلا شلواره را بتک کنید که این پول از تو جیبتون بیرون میاد. خب حالا در صورت اگه پوشیدید و با تکوندن بیرون نیمد، غیر مستقیم اون پولا را بعد از تو جیبتون بیرون بیارید، درسته؟ خب کلید مخصه نیست، واضحه دیگه، کلید مخزن نیست و میشه تو شبات جا به جاش کرد، نه اینکه به هم نقلش کنیم اشتباه نشه، یعنی مخزن نیست، یعنی تو خونه میتونید از رو میزتون کلیدا بردارید ببرید جای دیگه بذارید، درست؟ البته سویچ ماشین، سویچ ماشین که مثلا دزگیر داره این قفلش باز و بس میشه، اون تو شبات مخزن است،
اینه باید دقت داشت. کلید ماشین که به اون دوزگیر داره یا این دگمه ها را داره که برقی باتری باز و بس میشه ماشین یا دوزگیرش خاموش و روشن میشه، اونا تو شعبات مخصص و نمیتونیم اونها را جا به جا بکنیم. درست؟ خب تمام حیوانات مخصن، هیچ حیوانی ها شما نمیتونید تو شعبات بیاد و با دست بگیرید جا به جاش کنید، حتی تو خونه. بله خیم، همه حیوانات تو شعبات مخصن. مثلا شما فرض کنید یه سگ پاکوتا دارید، این سگ را تو شعبات نمیتونید باش بازی کنید، بلندش کنید، این بر اون برش ببرید. حتی تو خونه، حتی تو خونه از یه اتاق به اتاق دیگه نمیشه سگا برد، چون مخصص. جا به جا کردن اون مجاز نیست. حتی پرندگان یا حیواناتی هم که تو قفسن همین قانونا دارن. مثلا فرض کنید شما یه توتی دارید، خب این توتیتون نمیتونید تو شعبات قفسش رو جا به جا بکنید، مخصص. مگر اینکه سعره بله خیم باشه. یعنی مثلا توتیه فرض کنید قفسش تو آفتابه، الان آفتاب هم گرمه داره سعر میکشه، اگه بتونید که در خریاد مثلا با پاتون با آرنج دست شبتون بکشیدش تو سایه خیلی بهتر، ولی اگه نتونستید میتونید حتی مستقیم اونا زود بیاریدش تو سایه، چون سعره بله خیمه. درست؟ پس اگر مجبور شدید تو شبات پرندتون که تو آفتاب بودا بیارید تو سایه، ترجیحاً کله خریاد. اگه نتونستید کله خریاد میتونید حتی مستقیم تو سایه بیاریدش، چون سعره داره عذاب میکشه تو شبات. و یا فرض کنید زمستونه هوا سرده، اون از تو حیات میخواد بیاریدش تو اتاق. اگه روز جمعه یادتون رفته میتونیم شب شبات سبک بگیریم. البته خب خط خیلا این کارو نکنه، یعنی خط خیلا روز جمعه شما اون قفسه را جای بذارید که به این شکل لازم نباشه تو شب باز جا به جاش بکنید، حتما جایی بذارید که دیگه دلتون از این بابت قرار باشه. خب حالا یه سوال، آیا میشه یه اسرائیل میتونه سگ نگه داره تو خونه؟ نگهداری سگ مجازه یا نه؟ کی میتونه بگره باتای؟ تو گمارا گفته کسی که بیاد سگ نگهداری بکنه یا پرورش بده یا خوک، این دورجون نفرین شده است. این تو مسخت بابا متسیاس تو گماراست. خب به خاطر اینکه الان اون موقع وقتی به تعمیر داشت خراب شد، بعد که اسرائیل ها پول میفرستادن بالا از بالا دیوار که به جاش گاو و گوسفند بدن که تقدیم کنن به عنوان قربانی، بعد یکی میاد میگه که آقا چرا دارید شما گاو و گوسفند برای اسرائیل ها میفرستید، بیاید خوک براشون بفرستید. وقتی که خوکه میره بالا برخورد میکنه اون پای خوکه به دیواره به تعمیق داشت، اون دیوار میریزه. خواهی که خیلی قدوسیت داشته اون دیواره. از اون موقع میگن کسی که بیاد و خوک بزرگ کنه تو خونه نگهداره، این دورجون نفرین شده است. و همینطور سگ. البته سگ که تو گمارا میگه سگ وحشیه، نگهداری سگ وحشی مجاز نیست. چرا؟ به خاطر اینکه ممکنه به بقیه آسیب برسونه، مگر کنترل شده. مگر اینکه مثلا فرض کنید شما یه کارخونه ای دارید، این کارخونه تون احتیاج به محافظت داره، خب یه سگ وحشی میذارید که محافظت کنه، این مجازه به شرط کنترل شده. فرض کنید یه باقی بیرون شهر دارید، میخواد یه سگ نگران دارید که اونجا محافظت کنه دیگه، خب به شرط کنترل شده که مواظب باشید کسی میره اونجا آسیب نبینه، این مجازه. خب حالا این سگ پاکوتا که خطری نیستن، فقط جنب زیبایی دارند و اینا مجازه نگهداریشون. حالا از جالب بگم که اگه دقت کنید توی حیوانات به سگ میگن کلف، به عبری کلف، کلف یعنی سگ. خب تو گمارا میگه کلف میشه کلولف. چرا بهش میگن کلف؟ به خاطر اینکه کلفه، مثل قلبه، لف یعنی قلب، کلولف یعنی احساسی ترین سگ که همه چی متوجه میشه، این سگه از بین حیوانات. به خاطر همین به زبون عبری به کلف میگن کلف، یعنی کلولف، همش قلبه، همش احساسه، همش فهمه که این سگ داره. درسته؟ خب بفرمایید آقای یاشار عزیز. ریبی میلام، با اینکه قوانین بدبین کشور ها مختلف با هم فرقی نداره، ولی مثلا اینجا خب نیاز به اجازه نیست، ولی بازم حتی همین سگا و پتایی کوچیکن، چرا بعضی کشورها حتما باید اجازه بدبین داشته باشه ولی بازم سر کجا نوشته باید اجازه بدبین باشه؟ کجا خوندید شما؟
ریبی من توی شیورا از حالا منشه اینا شنیدم، گفتن حتما بعضی کشورها باید لایسنس و اجازه از بتدین داشته باشن تا حتی سگا کوچیکم تو آپارتمان نگهداری کنن. ضد گمارا این نیست، طبق گمارا اگه خطرناک نباشه میشه نگه داشت. لفی زهر، بر طبق زهر بعضی ها سخت میگن، ولی از اصل قانون گمارا به شرط کنترل شده و اینکه خطری پیش نیاد اون مجازه و مانعی نداره. اوکی بریم ادامه. ببینید یه مورد دیگه، ما یه قانونی داریم، هر چیزی که توی بنهش ما شد به کی میگن؟ زمان بین غروب آفتاب با طلوع ستارگان را میگن بنهش ما شد. عصرا دیدید یه حالت دلگیر داره که نه روزه نه شب، خب تقریبا داره دیگه شب میشه، قبل اینکه سه تا ستاره در بیاد، خب وقتی غروب آفتاب رفته ولی هنوز ستاره در نیامده به این میگن بنهش ما شد، که بعضی جاها 13 و نیم دقیقه است، بعضی جاها 20 دقیقه است، مثلا تو ایران حدود 20 دقیقه است بنهش ما شد. اوکی بنهش ما شد، پس 20 دقیقه حالا 13 و نیم دقیقه تو بابل یا 20 دقیقه برای ما که تو ایرانی بین غروب آفتاب و طلوع ستارگان طول میکشه به این میگن بنهش ما شد. اگه عصر جمعه تو بنهش ما شد یه پرنده‌ای یا یه چیزی که مخصص بره تو یه ظرفی که مخصص نیست قرار بگیره، مثلا فرض کنید یه مرغ بره روی سبد وایسه و تو بنهش ما شد اونجا باشه و شب شبات بشه، اون سبد مخصص میشه. اصطلاحاً به این قانون میگن میگو دیت قصاید بنهش ما شد ایت قصاید خوله یوما، یعنی از اونجایی که تو بنهش ما شد چیزی مخصص میشه برای کل روز مخصص میشه. ببینید این سبده به عنوان پایه شده برای چیز مخصص، این مرغ مخصص دیگه، مرغ زنده، این سبد پایه شده برای این مخصه، بنابراین هر چیزی که تو بنهش ما شد یه چیز مخصه‌ای روی اون باشه کل شبات مخصه است. یا مثال دیگه، مثلا فرض کنید یه منورا، یه شمدون شما میذارید، این شمدونه را تو بنهش ما شد روش شمع شبات رو روشن کردید، خواهی شمدونه کل شبات مخصه است دیگه، حتی اگه شمع شبات هم خاموش بشه شما اجازه ندارید که این شمدونه را جا به جاش کنید، چون که تو بنهش ما شد مخصه شده. پس یه بار دیگه، هر چیزی که به عنوان پایه مخصه در شبات در بنهش ما شد به عنوان پایه مخصه باشه کل شبات اون مخصه میشه، مثل سبدی که مثلا تو بنهش ما شد یه مرغ روش وایستاده، یا منورایی که شمدونی که یا سینی که فرض کنید شما اومدید تو شم روشن کردید، حتی اگه شم خاموش میشه مثلا صبح شبات خاموش شده دیگه شمه، درسته؟ با این وجود این هنوز مخصه است اون سینیه یا شمدونه، به خاطر اینکه چیزی که در بین هشما شد مخصه بشه کل شبات مخصه است، درسته؟ خب بریم ادامه بفهمید. اگه مثلا بچه تو بین هشما شد به دنیا بیاد اون وقت میلاد چه روزی میفته؟ کلک آورد پلاس. اگه یه بچه ایم اصل روز جمعه توی بنهش ما شد به دنیا بیاد، بچه را چه روزی میلاد میکنن؟ من قبلش مقدمه بگم بهتون. ببینید دوتای، اگه بچه ای به صورت طبیعی تو شبات به دنیا بیاد شبات میلادش میکنن، اگه جمعه به دنیا بیاد جمعه میلادش میکنن، اگه بچه ای به صورت سزارین تو شبات به دنیا بیاد یه شنبه میلادش میکنن، درسته؟ حالا بنهش ما شد که الان در موردش توضیح دادیم، شکه که آیا روزه یا شب. حالا اگه یه بچه ای بنهش ما شد شبات به دنیا بیاد، یعنی عصر جمعه تو بنهش ما شد به دنیا بیاد، این الان شکه که آیا جمعه به دنیا اومده یا شبات به دنیا اومده، ما نمیتونیم جمعه میلاش کنیم چون شاید هنوز 8 روز نشده، نمیتونیم شبات میلاش کنیم چون قطعا مطمئن نیستیم شبات به دنیا اومده باشه، بنابراین میلاش ها یک شبات انجام میدیم. متوجه شدید؟ یه بار دیگه، بچه ای که تو بنهش ما شد عصر جمعه به دنیا بیاد، چون بنهش ما شد شکه که آیا روزه یا شب، ما اگه بگیم روزه باید جمعه میلاش بکنیم، شاید هنوز 8 روزه نشده، اگه شباته بگیم شب بنهش ما شد شبات شده، شاید تو شبات نبوده به دنیا نیومده، سافق دورایتاس شک تراز شبات خیلور کردن،
بنابراین میای و میلای این بچه را روزه یک شنبه برگزار میکنیم، یک شباز بچه را میلا میکنیم. خب بریم ادامه. مجازه که تو شبات جلوی حیوانایی که متعلق بماند و ما باید روزیشون را بدیم غذا بدیم. شما مثلا موقع خروس دارید تو خونه، میتونید جلوشون غذا بریزید، اشکالی نداره. حتی مثلا فرض کنید یه پرنده یا دارید که پرنده نمیتونه خودش غذا بخوره، بدون جا به جا کردنش میتونید برید و با دست مثلا تو دهنش بذارید. خب ببینید، دست زدن به حیوانات تو شبات مجازه، جا به جا کردنشونه که ممنوعه. شما مثلا میرید یه سگو میخواید نازش کنید، به شرط اینکه جا به جا نشه مجازه. پس دست زدن به چیز مخصه گفتیم مجازه، زمانی ممنوعه که بخواید جا به جاش کنید. مثلا یه مرغی دارید شما، اینجوری دست بهش میذارید، به شرط اینکه جا به جاش نکنید مجازه. خب حالا فرض کنید یه مرغی دارید بیماره، میاد خوابیده، میخواید تو دهنش غذا بریزید، این مجازه. چرا؟ چون جا به جاش نمی کنید. درسته؟ آکواریوم، آکواریوم هم تو شبات مخصن. درسته؟ آکواریوم در شبات مخصص. آکواریومی که ماهی برا قشنگیه و نمیتونیم آکواریوم رو تو شبات ما بیاییم و جا به جاش بکنیم. درست؟ حتی یومتوب هم سخت میگیریم، تو یومتوب هم آکواریوم رو نمیاییم جا به جا بکنیم. خب ماهی خام مخصص تو شبات، ماهی خام در شبات مخصص، ولی ماهی خام قابل خوردن مثل سوشی این مخصه نیست، میشه استفاده کرد. پس ماهی خام، مثلا ماهی قزلالای خام نپخته تو شبات مخصص، نمیشه جا به جاش کرد. ولی ماهی سالمون، ببخشید ماهی سوشی که خامش را میخورن، خب چون خام خورده میشه اون مانعی نداره، میشه تو شبات استفاده کرد. مثلا ما تو روسیه که بودیم، خونه ها رابلازار که بودیم، 4 مدل ماهی آوردن. یه مدل ماهی بود نمیدونم اسمش چیه، یکی دیگه هم نمیدونم اسمش چیه، یکی دیگه هم بود نمیدونم اونم چیه، ولی خیلی خوشمزه بود، سوشی هم بود. وای سوشیش اصلا من بوشا که بفهمم، ما چون دست نداریم حالمون مثلا بد میشه، ولی بقیهش که پخته شده بود خوب بود. خالص این ماهیای نپخته رو میخورن خیلی ها، ولی ما ایرانی ها دست نداریم، ما پخته شده شا دوست داریم. خب بریم ادامه. اگه یه ماهی تو آکواریوم مرد، خب فرض کنید یه شما یه آکواریوم دارید، یه ماهی توش مرد، خب آیا میشه ماهی رو از تو آب بیرون بیارید؟ چون آخه اگه تو آکواریوم یه ماهی بمیره و ماهی رو بیرون نیارید، این باعث میشه که بقیه ماهی هم بمیرن. میشه تو شباز با یه قاشق چیزی درش بیاریم؟ میشه ربو تایم؟ میشه دیگه؟ خب غیر مستقیم چی جوری میخواد بیرون بیارید؟ پا بزنید مثلا توش، با پا بیرون بیارید، با یه وسیله مثل یه قاشق میشه دیگه؟ بله، به خاطر این که سعره، بله خیمه، به خاطر این که اگه بیرونش نیاریم باعث مرگ ماهی های دیگه میشه، این مجازه. پس اگه یه ماهی تو آکواریوم مرد، میتونید اونا تو شبات به یه قاشق چیزی بیرونش بیارید که باعث مرگ بقیه ماهی ها نشه. خب اضافه کردن آب به آکواریوم تو شبات مجاز نیست. نمیتونید شما تو شبات بیاید و به آکواریوم آب اضافه کنید، چون اون آبایی که میزید تو آکواریوم همش مخصه میشه، ما نمیتونیم به مخصه اضافه کنیم. درسته؟ پس آب اضافه کردن به آکواریوم مجاز نیست، مگر اینکه اگه آب نریزید، آب اضافه نکنید، ماهی ها میمیرن، این مجازه. پس اگه آب اضافه نکنید به آکواریوم، ماهی ها میمیرن، میتونید تو شبات بیاید و بهش یا توی اونطور آب اضافه بکنید. درست؟ پرعوش، پرعوش به عبری میشه پشه. اول اینا گفتیم جلسات گذشته، ببینید کشتن یه پشه یا یه مگس برابری میکنه با کشتن یه شتر بزرگ. یعنی یکی یه شتر یا یه گاو بکشه تو شبات، ممنوعیتش یکیه با یه حشره که کشتن. خیلی مهمه که حشرات آسوه تو شبات بکشن. خیلی ها بی‌دقتی میکنن، مثلا مگس کشو دست میگیرن میوفتن شبات ها به جون مگس ها، این آسوره، از تورا ممنوعیت داره. درست؟ کشتن حشرات تو شبات
آسور، فقط کینین بود مجاز بود، شپش بود، که اونم گفتیم چون تو گمارا میگه شپش پیریا ورویاش از عرقه، یعنی از عرق بدن به وجود میاد، وجود اینی نداره، وجود چی میگن وجود جانداری نداره طبق گمارا. البته با وجود این که برخلاف علم امروزه در صورت چون تو گمارا گفته ما سبک میگیریم شپشا، ولی پرعوش پشه و مگس و اینا آسوره تو شبات بکشیم. حالا اگه یه پشه اومد رو دست آقای نشان نشست تو شبات، یه پشه اومد رو دست آقای نشان نشست، آقای نشان چون الان خطرناکه که این پشه میخواد بگزه، میتونن پشه را بردارن دور بندازن. خب یعنی نمیگیم پشه حمل و نقله، ببخشید مخصص، چرا؟ چون الان سعره، وقتی سعر باشه نمیگیم بیمقام سعر و گازه رو خخامیم دیگه، وقتی سعر جایی باشه خخامیم دیگه گزرا نبریدن که نشه جا به جاش کرد. پس آقا ایشا اگه یه پشه اومد به دستتون نشست، میتونید با دست ورش دارید بندازیدش دور، ولی نکشیدش ها، نمیشه بکشیدش یا زخمیش کنید، همین فقط برش دارید بندازیدش دور. درست سوسک و مارمولک هم همینجور نمیشه تو شبات کشت، نمیشه تو شبات بکشیم. خب بریم ادامه. پس پشه هم گفتیم آقا ایشان اگه پشه اومد تو دستتون، میتونید پشه را بردارید دورش بندازید ولی نکشیدش. خب ایور یعنی فردی که دور از جون نابیناست، که با یه کلب نخیا میره تو خارج، خیلی این کلب ها هست، یه سگای راهنمان، که کسایی که دور از جون نابینان این سگا را خیلی استفاده میکنن، معمولا سفید رنگ هم هستن، یه سگای سفید رنگ تقریبا چش آبی هستن خیلی هاشون. خب اینا اگه دیدیدشون این کلب نخیا است، یعنی سگ هدایت کننده است، مال افراد نابیناست. یه فرد نابینا میتونه با این سگه بیرون بیاد، بیاد شرشرت اون چیه اینا که دور گردن سگا میده، قلاده، مثلا قلاده شو تو دست بگیره، یا مثلا افسارش رو تو دست بگیره و بیرون بیاد، این مانعی نداره. خب بریم ادامه. اگه مورچه و مگس و اینا بر روی صندلی یا میز بود، نمیشه تو شبات پرشون داشت، جزء برنامه خیمه ان که نمیشه جابجاشون کرد. فقط این استثنایی که گفتیم میشه برداشت فقط در مورد پشه است، چون پشه میگزه. ولی میتونید مثلا اگه مورچه چیزی رو میز بود، میتونید فوتش کنید که بره، و اگه آدم چندشش میاد که اونا رو میزن، خب واضحه که میتونه مستقیما برداره. پس اگه چندشه مثلا مورچه رو میزه یا همون سوسک و مارمولک چندشه آدمه، میتونه آدم مستقیم بگیره و دورش رو بندازه. درسته؟ یا فوتشون کنه. اوکی. خب سوال عصا هم اینا قبلا هم توضیح دادیم، عصا تو شعبات برای کسی که بدون عصا نمیتونه راه بره مجازه، یعنی یکی آقا نمیتونه با عصا، اصلا جمعه حمل و نقل میگیم، اگه یکی تو شعبات نمیتونه بدون عصا راه بره، این مجازه با عصا بیرون بیاد. ولی کسی که عصا را دست میگیره فقط برای احترام، برای کابوت، این تو شعبات حمل و نقله. بعضی ها دید مثلا یه عصا برای احترام دستشونه، مثل پادشاه ها را دیدید مثلا یه عصا دستشونه، اگه عصا برای احترام تو شعبات حمل و نقله. ولی اگه کسی بدون عصا نمیتونه راه بره، پیر مردیه که مثلا نمیتونه راه بره، میتونه تو با عصا بیرون بیاد. خب یه نکته ای که خیلی مهم اینه که طبق نظر ماران شوخاناروخ، طبق نظر ماران شوخاناروخ که ما همیشه اناخار طبق فتوای ایشون میریم، برای سفارادیا توپ مخصص، نمیشه تو شعبات با توپ بازی کرد، تو شعبات و یوم تور توپ مخصص و نمیشه جابجا کرد حتی برای احتیاج گوفش یا مکانش. در واقع این دقت کنید که نمیتونیم تو شعبات فوتبال کنیم یا بسکتبال کنیم یا والیبال کنیم یا بازی هایی که با توپه، تو شعبات مجاز نیست. برای بچه کوچیکا مجازه، بچه کوچیکا با توپ بازی میکنن، حالا تو حیات میرن مثلا با هم فوتبال، بچه کوچیکا براشون مجازه، ولی برای آدم بزرگ مجاز نیست. اشکنازی ها این ها سبک میگیرن، اشکنازی ها توپا طبق نظر رماری بیموش اسرائیلیش مخصه نمیدونن. اشکنازی ها مثلا ما توی یشیوای روسیه که بودیم، عصر شبات بود، بچه یشیوایی ها اشکنازی ها میرفتن بیرون والیبال،
رفتن یک والیبالی میکردن، ما داشتیم شما میشدیم بریم بازی بکنیم، ولی طبق ما سفارادی ها توپ مخصص تو شباز و ما اجازه بازی کردن با توپا نداریم. اشکنازی ها طبق نظر رما سبک میگیرن، اشکنازی ها توپ بازی ها سبک میگیرن. آقا ممکنه بگید آقا خب ما مثل اشکنازی ها بریم، به هیچ عنوان. ببینید ما وقتی فتواهای ماران شولخانه رو قبول کردیم اجازه نداریم که برخلاف نظر ایشون بیایم و انجام بدیم، بنابراین توپ تو شباز مخصص و مجاز نیستیم که در شباز بیایم و توپ بازی بکنیم. به به شارو من اخیم آقا بیژن عزیز بارو خبا. آها بله خب شعار میس خطیم مثل ابنه پله و لوگو، یعنی لوگو سازی. خب لوگو سازی برای بزرگا مجاز نیست، نمیشه تو شباز بیان مثلا لوگو بسازیم باش خونه بسازیم و اینا، ولی برای بچه کوچیکا میشه استفاده بکنن و مانعی نداره. کله مسخخ شل قطنیم شمشم این قلب حلی خاتم، این هم قبلا توضیح دادیم. بچه کوچیکی که کفشش صدا میده تو شباز، خب چون جنبه ی آلات موسیقی نداره این مانعی نداره، ولی گفتیم بچه کوچیکی که کفشش برقیه چراغش روشن میشه تو شباز نباید از اون استفاده کنه، درست؟ خب بعضی از اسباب‌بازی ها هست کوکیه، خب باتری و اینا نداره، فقط کوکش میکنن، مثلا یه نخی داره این نخی را میکشن و این حرکت میکنه. خب این برای بچه ها میتونن استفاده کنن، حتی بزرگتر هم به شرط اینکه باتری استفاده نشه میتونن اینا کوکش کنن که بچه ها بازی بکنن. پس کوک کردن مثلا قطار بازی یا ماشین بازی ها که برقی نیست باتری استفاده نمیشه، میان یه نخی ها میکشن که به این شکل کوکش میکنن، این مجازه و مانعی نداره، درست؟ خب دگمه لباس، دگمه لباس اگه تا حالا استفاده نشده و نوع مخصم خمد گوفاه، خب ولی دگمه ای که تا حالا استفاده شده این مخصه نیست، ولی کس که سخت میگیره تا با آنا براخا برون براخا میاد، حالا به نشخه اینا سخت میگیرن، حالا به نشخه میگن دگمه ای هم که استفاده شده مخصه است، ولی طبق نظر حالا ودیا اگه دگمه نو باشه مخصه است، ولی دگمه ای که نو نیست مخصه نیست. البته بعضی پسکمه دیگه هم بر هر دو حالت میگن هیچ کدومش مخصه نیست، درست؟ بله. آها ببینید ما یه قانونی داریم به اسم گراف شل رئی، یعنی چیزی که حالت چندش باشه، که اینا قبلا هم در موردش توضیح دادیم، مثلا گفتیم پوست تخمه ها که مخصن اگه مثلا رو میز ریخته و چندشه میشه جا به جاشون کرد با وجود این که مخصن، درسته؟ حالا فرض کنید شما تو خونه سطل آشغالتون پر شده و بو میده، خب حکم گراف شرعی داره دیگه، با وجود اینکه سطل آشغال مخصص ولی میتونید سطل آشغالتون رو از تو خونه ببرید تو حیات بذارید، آسوره ببرید بیرون ها تو رشو تربیم، تو کوچه نمیتونیم سطل آشغال شب شبات بذاریم، ولی میتونیم از تو اتاق مثلا ببریم تو حیات بذاریم که بو اذیت نکنه، با وجود اینکه مخصص. چرا؟ به خاطر اینکه حکم گراف شرعی داره، گفتیم هر چیزی که حکم گراف شرعی داشته باشه این در شبات مخصه نیست و میتونیم اونا جا به جا کنیم. البته بازم تاکید میکنیم نمیشه آشغال از تو خونه ببریم تو خیابون بذاریم یا تو کوچه بذاریم، میشه از تو اتاق ببریم تو حیات بذاریم که به این شکل حالا بوی بد داره و اینا حکم گراف شرعی پیدا میکنه. خب ببینید ظرفشویی ها خب یه حالت پولی مانند روشون هست، خیلی موقع وقتی مثلا ظرف میشوریم و اینا این کثیفی ها ظرف ها و اینا تو این توریه میمونه که اولا از جنبه صاف کردن و جدا کردن و بره رو اینا ممنوعیتی نداشت، درسته؟ گفتیم مثلا میتونیم این توریه ها لبه فاضلابه باشه که به این شکل جلو آشغالا را بگیره، این مانعی نداره، درست؟ حالا وقتی آشغالا رو اینجا پر شده میتونیم اونا را بریزیم تو سطل زباله، جنبه مخصه از این بابت نداره. بعد یه مورد دیگه هم که توضیح دادیم گفتیم مخصه مخمد گفورا اگر قبل از شبات به کاری ما بیایم و اختصاص بدیم
میتونیم از اون استفاده کنیم. مثلا این سنگ ها گفتیم مخسم خمد گفوه، درسته؟ سنگ که در شبات مخسم خمد گفوه.